به نام خداوند بخشنده و مهربان و با تقدیم سلام به یکی دیگر از ویدیوهای این چینل خوش آمدید. به نقل از تلویزیون یک خبر تازه، دو سرباز ارتش شام امروز در کوته سنگی کابل ترور شدند. طارق آریان سخنگوی وزارت امور داخله با تایید این رویداد میگوید که تیم بررسی در حال بررسی این رویداد است. به نقل از روزنامه 8 صبح، موج جدیدی از خشونت و بی‌اطمینانی روزافزون در مورد آینده کشور افغانها را در پایتخت با احساس ترس دائمی موجی ساخته است. در شرایط نامطمئن کابل ترس و وحشت با هم عجین شدند. ترس به روشی برای زندگی تبدیل شده است. شمس الله امینی دکاندار 22 ساله در حالی که از دکان خود مراقبت میکند میگوید هنگامی که در موتر هستید احساس ترس میکنید، هنگام را رفتن احساس ترس میکنید و هنگامی که در دکان هستید احساس ترس میکنید. اگر امنیت وجود میداشت همه ما به فکر ترک کشور نمی بودیم. همچنین در یک خبر مهم دیگر، وزارت دفاع افغانستان از رهایی 27 تن به شمول یک نظامی از یک زندان طالبان در ولایت هلمند خبر می دهد. به گزارش سپوتنیک، وزارت دفاع ملی امروز پنجشنبه دوم دلف با نشر خبری می گوید که نیروهای قطعه خاص کماندو شب گذشته عملیات کماندویی را بالای یک زندان طالبان در مربوطات ولسوالی نهر سراج ولایت هلمند اجرا نمودند. در خبرنامه آمده است که در عملیات نیروهای کماندو 27 غیر نظامی به شمول یک نظامی پیشین از زندان طالبان آزاد شدند. وزارت دفاع ملی میگوید که همچنان یک پایه برمک جهت تخریب سرکات توسط طالبان استفاده میشد به دست نیروهای کماندو افتاده است. این وزارتخانه میگوید که این زندانیان توسط طالبان به شدت شکنجه شدند و خلاف تمام موازین و اصول اسلامی و حقوق امرای آنها برخورد شده است. مجلس سنا: امریکا به تعهدات خود در قبال افغانستان باید متحد باقی بماند. مجلس سنای افغانستان جو بایدن رئیس جمهور جدید ایالات متحده امریکا را به بازنگری سیاست امریکا در قبال افغانستان فراخوانده است. اعضای مجلس سنای افغانستان میگویند که دولت جدید امریکا باید به توافقنامه امنیتی امضا شده میان کابل و واشنگتن متحد بماند. سناتور انارکلی هنریار میگوید حکومت جدید امریکا باید برای صلح افغانستان تلاش کند، زیرا متن توافق این کشور با طالبان نقض شده و نیاز به بازنگری دارد. گل احمد عظیمی عضو دیگر از مجلس سنای افغانستان در حالی که از پایان جنگ در افغانستان حرف میزند اما میگوید ختم جنگ افغانستان باید ضمانت و نظارت بین‌المللی داشته باشد. وی در گفتگو با اسپوتنیک افغانستان گفت ما تقاضایی که از حکومت جدید ایالات متحده امریکا و مجلس سنای این کشور داریم به تعهدات خود متحد باشند و جنگ افغانستان خاتمه یابد. وی افزود ختم جنگ افغانستان باید ضمانت نظارت بین‌المللی داشته باشد، چون مشکل افغانستان بود داخلی و منطقه‌ای و بین‌المللی دارد. بدون ضمانت و نظارت بین‌المللی تشویش مردم افغانستان این است که جنگ‌های داخلی یک بار دیگر تکرار نشود. فرهاد ابرار آگاه روابط بین‌المللی در گفتگو با اسپوتنیک افغانستان میگوید با توجه به افزایش حملات طالبان و رابطه نزدیک این گروه با القاعده امکان بازبینی پیمان صلح دوحه دور از امکان نیست. هرچند به باور او سیاست آقای بایدن در خصوص افغانستان روشن نیست و تا چند ماه آینده این وضعیت ادامه خواهد داشت. این آگاهی روابط بین‌المللی گفت مجلس سنای افغانستان به دنبال بازنگری توافقنامه دوحه و تطبیق همه جانبه پیمان استراتژیک میان کابل و واشنگتن است. به باور من بازنگری در پیمان دوحه و پیمان استراتژیک می تواند به سود مردم افغانستان باشد. چیزی که روشن نیست سیاست آقای بایدن در خصوص افغانستان است. وی خاطر نشان ساخت که با توجه به افزایش حملات طالبان و ارتباط آنان با القاعده احتمالاً در پیمان دوحه بازنگری صورت بگیرد. در امین حال فضل هادی مسلمیار رئیس مجلس سنای افغانستان به بایدن گفته است از امریکا و جو بایدن توقع ما این است که با افغانها ایستاده شوند و بر بنیاد پیمان امنیتی در برابر کشور ما عمل کند.
جو بایدن رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا روز گذشته مراسم تالیف به جا آورد و به کاخ سفید رفت. دیده شود که سیاست آقای بایدن در خصوص جنگ و صلح افغانستان چه خواهد بود؟ ادامه ای رای دونالد ترامپ یا تغییر در سیاست خارجی ایالات متحده آمریکا؟ جنگ یا صلح، توافقنامه آمریکا با طالبان در انتظار ارزیابی توسط دولت بایدن. انتونی بلینکن، نامزد پیشنهادی جو بایدن برای پست وزارت خارجه آمریکا، گفته است که توافقنامه این کشور با گروه طالبان را ارزیابی خواهد کرد. نامزد پیشنهادی جو بایدن برای پست وزارت خارجه آمریکا گفته است: ما می‌خواهیم به این جنگ به استیلای ابدی پایان دهیم، می‌خواهیم نیروهایمان را برگردانیم، می‌خواهیم تا حدود ظرفیت برخورد با هر گونه بازگشت توریسم که اصلاً برای آن به آنجا رفته ایم را حفظ کنیم. با گفته نامزد پیشنهادی بایدن، باید جزئیات و موارد توافق به دقت بررسی شود، زیرا وی تا اکنون از این جزئیات باخبر نیست. میر حیدر افضلی، رئیس کمیسیون امور دفاعی و تمامیت ارضی مجلس نمایندگان، در گفتگو با اسپوتنیک افغانستان از بنبست رسیدن احتمالی مذاکرات صلح حرف میزند و میگوید موضوع حضور سربازان آمریکایی در افغانستان و تبدیل نشدن دوباره افغانستان به پایگاه توریسم که از آدرس آقای بلینکن مطرح شد، به نوعی در تناقض با توافقنامه است که آمریکا با طالبان به امضا رسانده است. وی گفت بحث مرور و بررسی موافقت نامه صلح میان طالبان و آمریکا یک بخش از سخنان وزیر پیشنهادی وزارت خارجه آمریکا بود. این موضوع نشان می‌دهد که پروسه صلح افغانستان و به نتیجه رسیدن آن یک مقدار به درازا بکشد. به باور افضلی، تصور بر این است که با روی کار آمدن دولت جدید در آمریکا، احتمال این که پروسه صلح افغانستان به بنبست برسد و یا این که به درازا بکشد بسیار زیاد موجود است. و حداقل چیزی که متصور است این که نتیجه مذاکرات در کوتاه مدت امکان پذیر نیست. سلیمان علی دوستزاده، آگاه روابط بین‌المللی، میگوید در صورتی که خلیلزاد در اداره بایدن جایگاهی نداشته باشد، ممکن است بلینکن چک سفید را که پومپیو به طالبان داده بود ابطال کند. دوستزاده میگوید بدون شک آزادی های بنیادین، حقوق زنان، آزادی بیان، اندیشه و عقیده یک اصل است. قرار هم این نبوده است که نیروهای آمریکایی تا ابد در افغانستان بمانند. این در حالی است که دولت دونالد ترامپ در پایان ماه فوریه سال گذشته به هدف پایان دادن به طولانی ترین جنگ آمریکا با گروه طالبان توافقنامه امضا کرد. دولت ترامپ برخی از مواد این توافقنامه را محرمانه نگه داشت، اقدامی که واکنش های زیادی به همراه داشت. انتونی بلینکن، نامزد پیشنهادی جو بایدن برای پست وزارت خارجه آمریکا، گفته است که توافقنامه این کشور با گروه طالبان را ارزیابی خواهد کرد. نامزد پیشنهادی جو بایدن برای پست وزارت خارجه آمریکا گفته است: ما می‌خواهیم به این جنگ به استیلای ابدی پایان دهیم. با گفته نامزد پیشنهادی بایدن، باید جزئیات و موارد توافق به دقت بررسی شود، زیرا وی تا اکنون از این جزئیات باخبر نیست. بحث مرور و بررسی موافقت نامه صلح میان طالبان و آمریکا یک بخش از سخنان وزیر پیشنهادی وزارت خارجه آمریکا بود. این موضوع نشان می‌دهد که پروسه صلح افغانستان و به نتیجه رسیدن آن یک مقدار به درازا بکشد. بدون شک آزادی های بنیادین، حقوق زنان، آزادی بیان، اندیشه و عقیده یک اصل است. قرار هم این نبوده است که نیروهای آمریکایی تا ابد در افغانستان بمانند. دوستان عزیز، از اینکه تا آخر ویدیو با ما بوده جهان سپاس. تا ویدیوی بعد، الله نگهدار.